مثل این که تازه خبر مرگ منیره رو به من داده باشن. دوباره چشمه اشکم جوشیده بود و همین جور زار می زدم. حمیده پشت در گریه می کرد و با التماس از من می خواست در اتاقو به روش باز کنم. با فریاد گفتم از اینجا برو. نمیخوام کسی پیشم باشه. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. نیم ساعتی بیشتر با همون حال گریه کردم. احساس می‌کردم نفس کم آوردم. توی اتاق احساس خفقان بهم دست داده بود. در رو باز کردم تا به حیاط برم. دیدم حمیده دم در نشسته. با دیدنم از جاش بلند شد و گفت محلقا جان خوبی؟ جواب ندادم و پایین رفتم. راه باغو پیش گرفتم. حمیده دنبال من را افتاد و آروم خودشو به من رسوند. گفتم حمیده من مقصر مرگ منیرم. آروم توی صورتش زد و گفت خدا مرگم بده محلقا جان، این چه حرفیه؟ تو اراجیف اون چند تا خاله زنک رو باور کردی؟ منیر خانوم از بچگی ناخوش بود. این بارداری بدنش رو ضعیف کرد و بیماری که تو بدنش بود باز بهش غلبه کرد. این به تو چه دخلی داره آخه؟ دیگه این حرفو نزنید خانوم. خودتونو مقصر ندونید. شما دختر عاقلی هستید. نباید تحت تاثیر حرفای اون زنای بیکار و غیبت کن و حسود قرار بگیرین. دلبر از الان داره حسادتشو نسبت به شما نشون میده و از اینکه شما از اون سرتری داره میترکه. تصور کنید اون هیکل توپلی که داره بترکه. ناخودآگاه هر دو به خنده افتادیم. اشکامو پاک کردم و آهی کشیدم. بعدم رفتم زیر درخت زردالویی که اونقدر دوستش داشتم نشستم. حمیده کنارم نشست. سرمو روی شونش گذاشتم و چشمامو بستم. توی عمارت کلاه دره‌ای بودم. هوا تاریک بود. همه بدنم درد میکرد و گریه میکردم. جهان بخش محکم بازومو توی دستاش گرفته بود و با تنفر به هم نگاه میکرد. منو به سمت زیرزمین میکشوند. توی اون تاریکی یه زن همراهش بود که نمیتونستم چهره اونو ببینم. اما صدای آشناش توی سرم میپیچید. جهان بخش در زیرزمین رو باز کرد و منو انداخت داخل و درو بست. اونقدر اون فضا برام ترسناک و رعب‌آور بود که با جیغ از خواب پریدم. حالم از این خواب بی‌موقع و بعد پریشون‌تر شد. حمیده که کنارم نشسته بود با دستاش صورتمو به طرف خودش چرخوند و گفت محلقا جان کابوس دیدی؟ نترس عزیزم. به خاطر اتفاقای این مدته که توی خوابم آروم و قرار نداری. بلند شو بریم سمت عمارت. هوا داره تاریک میشه. از جام بلند شدم و به سمت عمارت رفتیم. اما همه فکر و ذکرم سمت اون خواب نامفهوم و گنگی بود که دیده بودم. نمیدونستم تعبیر این خواب چی میتونست باشه. چرا توی خواب جهان بخش با تنفر به من نگاه میکرد و منو زندونی کرده بود. اون زن همراهش کی بود؟ با دلخوری و بحثی که بین من و دلبر به میون اومده بود دیگه تو مراسمایی که خانواده کلاه دره‌ای گرفته بودن شرکت نکردم. بالاخره مراسماتشون تموم شد و قرار شد توی عمارت خودمون برای چند روز مراسم برگزار بشه. همه فامیل و آشناها از دور و نزدیک اومده بودن. بعد از چند شبانه روز بالاخره مراسم به پایان رسید. چند هفته‌ای از مرگ منیره می‌گذشت و توی این مدت دیگه خبری از جهانبخش نشده بود و من از اینکه سراغی ازم نگرفته بود حسابی ازش دلخور بودم. احساس دلمردگی می‌کردم. هنوز نمیتونستم باور کنم منیره دیگه بین ما نیست. صدای خنده‌های ریز و آرومش زمانی که سر به سرش می‌ذاشتم همش توی سرم بود. اون روز به اصرار حمیده توی باغ قدم می‌زدم و توی سکوت به اتفاقات اخیر فکر می‌کردم که یکی از خدمتکارا اومد و خبر داد که جهان بخش خان برای دیدن من اومده. از دستش ناراحت بودم چون انتظار داشتم زودتر از این به دیدنم بیاد و ازم دلجویی کنه. اونم بعد از بگو مگویی که بین من و دلبر به وجود اومده بود. به حمیده گفتم فلش کن، بذار یکم منتظر بمونه. متعجب نگاهم کرد و گفت خانم جان، همین اول نامزدی این رفتار درست نیست. اونو منتظر نذارید. اگه هم گله‌ای دارید به خودش بگید، نه اینجوری. بازم راضی نشدم و بعد از چند دقیقه وقت تلف کردن به عمارت برگشتم. خبر داده بودن که توی مهمون خونه منتظرم نشسته.
هر چقدر حمیده اصرار کرد که لباسی عوض کنم و دستی به سر و روم بکشم، راضی نشدم و با همون سر و شک به مهمون خونه رفتم. اخمامو توی هم کشیدم و وارد شدم. با دیدن آهو و دلبر که همراه جهانبخش اومده بودن تعجب کردم. خیلی سرد احوال پرسی کردم و با فاصله از اونا نشستم. جهانبخش نگاه هم میکرد و با چشماش دلیل این کم محلی رو پرسجو میکرد. نگاهمو ازش گرفتم و به گلای قالی خیره شدم. جهانبخش گفت: محلقا بانو، این چند روز میدونستم امارت شلوغه و فرصت دیدار نیست. امروز همراه خانوما اومدیم چون دلبر باهات صحبتی داشت. دلبر که با دلبر اون روز زمین تا آسمون فرق میکرد بلند شد و نزدیک من نشست. دستش رو روی دستم گذاشت و گونمو بوسید و گفت: محلقا جان، من اون روز خیلی زیاده روی کردم. از اینکه اون حرفای نامربوط رو زدم شرمسارم. لطفاً عذرخواهی منو قبول کن. یکم نرم شدم. چون همین که دلبر برای عذرخواهی به اینجا اومده بود و از غرورش گذشته بود باعث شده بود دلم خنک بشه. گفتم: من فراموش کردم. مهم نیست. و از جام بلند شدم و گفتم: عذر میخوام. حالم مساعد نیست. باید استراحت کنم. از چهره دلبر میبارید که به اجبار اومده. برام سوال بود که چطور راضی شده. بعد از خداحافظی تا خواستم از اتاق بیرون بزنم، جهانبخش صدام زد و گفت: محلقا بانو، لطفاً صبر کن. میخوام باهات خصوصی چند دقیقه‌ای صحبت کنم. و بعد به آهو و دلبر گفت: شما بیرون منتظر من باشید. سرم با این بود. نمیخواستم دلخوریمو متوجه بشه و تصور کنه برام مهم بوده و از اینکه چند روز اینجا نیومده چقدر رنجیدم. برای اولین بار دستش صورتم رو لمس کرد و چونمو بالا گرفت. قلبم به شدت میتپید و احساس میکردم گونم گر گرفته و رنگ عوض کرده. آب دهنمو به سختی فرو دادم. توی چشمام نگاه کرد و گفت: محلقا جانم، از من دلخوری؟ این اولین باری بود که منو به این شکل صدا میزد. چقدر برام شیرین و خوشایند بود. دستش از روی چونم به سمت گونم حرکت کرد و من احساس کردم پاهام داره میلرزه. آخه این اولین مردی بود که داشت صورت منو لمس میکرد و نمیتونستم جلوی اضطرابمو بگیرم. یه قدم عقب رفتم و صورتمو به سمت دیگه یکم برگردوندم تا التهابی که در من ایجاد شده بود و از چهرم حتما مشخص بود رو نبینه. گفتم: نه خیر، دلخور نیستم. سرم درد میکنه و حالم مساعد نیست. میخوام استراحت کنم. با گوشه چشم حرکاتش رو زیر نظر داشتم و توی دلم خدا خدا میکردم به هم نزدیک نشه. اما اون که خیلی از من زرنگ‌تر بود با یه لبخند کوتاه اما شیطنت‌آمیز باز به هم نزدیکتر شد و دستمو توی دستش گرفت و گفت: باشه عزیزم، امشب خوب استراحت کن، فردا میام دنبالت. میخوام جایی ببرم تو با چند نفر آشنات کنم. دستم از شدت هیجان عرق کرده بود. حس متفاوتی بود لمس دستام توسط اون. بعد از چند دقیقه دستامونو از هم جدا کردیم. دست به سینه ایستادم و گفتم: من شرایط آشنایی با کسی رو ندارم، پس جایی نمیام. دستی توی موهاش کشید و با اون دوتا چشم عسلیش به هم خیره شد و گفت: بهت یاد ندادن وقتی شوهرت چیزی میگه باید بگی چشم و مخالفت نکنی؟ تازه من از تو نپرسیدم، گفتم میام دنبالت. در ضمن قبل از تو با حشمت خان صحبت کردم، پس هیچ بهونه‌ای نمیشه بیاری. اخ میکردم و نیم نگاهی بهش کردم. خنده کوتاهی کرد و گفت: فقط لطفاً کفش پاشنه بلند پات نکنی، باز کار دست خودت بدی. از حرفش هرسی شدم و با غیظ گفتم: اتفاقاً میپوشم، بلندترشم میپوشم. اون روزم فقط یه بدشانسی بود که چاله جلوی پام رو ندیدم. نکنه میخوای تا آخر عمر خاطره اون روز رو یادآوری کنی؟ از شدت خنده دندونای سفید و ردیفش نمایان شده بود و گونمو کشید و گفت: دقیقاً، چون خاطره اولین دیدارم با تو رو نمیخوام هیچ وقت فراموش کنم. هنوزم بابت سراغ نگرفتنش ازم توی این مدت ازش دلخور بودم. میخواستم از در بیرون برم که دستمو گرفت و گفت: صبر کن محلقا جانم. این مدت فقط توی مراسم شرکت کردم و بعدش دیگه اینجا نیومدم. خواستم بهت بگم دلیلش این بود که تا زمانی که دلبر رو برای عذرخواهی از تو به خاطر بی‌احترامی و توهینی که کرده بود نیارم اینجا، دیگه دیدنت نیا. یکم راضی کردن اون زن دندونگرد زمان برد. اما دیدی که چطور با پای خودش اومد و ازت معذرت خواهی کرد. قانع شده بودم و از این که براش اهمیت دارم توی دلم قند آب میشد.
اما به روی خودم نیاوردم و ازش خداحافظی کردم. بعد از رفتن جهانبخش خیلی کنجکاو شده بودم که قرار همراهش کجا برم و با کی ملاقات کنم. از اینکه احساس کردم دوستم داره و براش مهمم، حس خیلی خوبی توی قلبم احساس می‌کردم. سری به اتاقم رفتم. حمیده هم پشت سرم اومد و همه ماجرا رو براش تعریف کردم و گفتم حمیده، اونقدر بدجنسه که نگفت کجا و با کی قرار دیدار داشته باشم که لااقل بدونم چه جور لباسی مناسبه. فقط به هم گفت اون کفش پاشنه بلنداتو نپوش. حمیده خندید و گفت عجب بدشانسی آوردی محلقا جان که جلوی جهانبخش خان اونطوری شد. حالا میخوای چی بپوشید؟ یه نگاهی به کمد لباسام انداختم. همه را برانداز کردم تا بالاخره یه پیراهن فیروزه‌ای و ساده انتخاب کردم با یه جفت کفش با پاشنه‌های بلند. حمیده چشماشو گشاد کرد و گفت از دست شما محلقا جان، نباید اینقدر با شوهر آینده‌تون لجبازی کنید. گفتم نه حمیده، باید بهش بفهمونم که حرف اون درست نیست و هرچی اون میگه قرار نیست اتفاق بیفته. اون شب با فکر این که فردا قراره برای اولین بار با جهانبخش جایی برم اضطراب داشتم. صبح زود بیدار شدم و بعد از صبحونه‌ای که حمیده آورد توی اتاقم شروع کردم به آماده شدن و لحظه شماری می‌کردم که جهانبخش بیاد و همراهش برم. آماده شدم و طبقه پایین رفتم. صنوبر با دیدن من همینطور که به سمت اتاقش میرفت به خدمتکار کنار دستش گفت انگار نه انگار خواهرش یه ماه مرده. ببین چه به خودش رسیده. خجالتم خوب چیزیه. حمیده که میدونست من طاقت نمیارم و دعوا درست میشه بازومو محکم گرفت و گفت تو رو به خاک منیره محل به حرفاش نذار. نفس عمیقی کشیدم. بغضمو فرو دادم و رفتم دم عمارت. با دیدن جهانبخش همه چیز رو فراموش کردم. توی اون کت شلوار سرمه‌ای خوش‌دوختی که تنش بود میدرخشید و میتونست دل هر دختری رو ببره. با دیدن من چشماش برق زد و سلام کرد و در ماشین رو برام باز کرد. سوار شدم و راه افتادیم. توی مسیر زیاد حرفی بین ما رد و بدل نشد. کمی از شهر خارج شدیم و رفتیم سمت یکی از آبادی‌های خوش آب و هوایی که متعلق به خانه کلاهدره‌ای بود و زیاد از شهر فاصله نداشت. به یه خونه باغ بزرگ رسیدیم و وارد شدیم. یه عمارت ویلایی نسبتاً بزرگ وسط باغ بود و دور تا دور عمارت پر بود از درختای میوه جور و جور و حوض بزرگی جلوی عمارت بود که اونجا رو دیدنی تر کرده بود. نمیدونستم چرا اومدیم اونجا. جهانبخش از ماشین پیاده شد و در سمت منو باز کرد و گفت بفرمایید پرنسس من، تشریف بیارید پایین که رسیدیم. آروم پیاده شدم و گفتم جهانبخش، اینجا قراره کسی رو ببینیم؟ گفت بله عزیزم. بعدشم دستمو گرفت و به سمت عمارت رفتیم. چه حس خوشایندی بود که دست توی دستش قدم می زدم. با غرور وارد عمارت شدم. اما همین که وارد شدیم با دیدن کسی که اونجا دیدم سر جام خشکم زد. یه دختر هم سن و سالای من، شاید کمی بزرگتر، که موهای طلاییش رو دورش ریخته بود و اون چشمای سبزش زیباییش رو صد چندان کرده بود. با یه پیراهن آستین کوتاه مقابلم ایستاده بود. هنوز توی شوک بودم که یه دختر دیگه هم از اتاق بیرون اومد. اون پوستش سبزه بود و مو مشکی. احساس کردم دستم توی دست جهانبخش عرق کرده. سری دستمو بیرون کشیدم. دختر مو طلایی دستش رو جلوم کشید و با لهجه‌ای خنده‌دار گفت سلام، حالتون خوبه؟ من ژاکلینم. خیلی سرد احوالپرسی کردم. اون یکی دیگه هم اسمش مری بود. اومد و از اون خنده‌دارتر به فارسی با من احوالپرسی کرد. ژاکلین رفت سمت جهانبخش و گونه‌ش رو بوسید و به فرنگی چند جمله رد و بدل کردن. جهانبخش که چهره متعجب منو دید دستش رو دور کمرم حلقه کرد و به من نزدیک شد و گفت عزیزم، این دوتا دختر خانوم هم کلاسیای من توی انگلستان هستن. خیلی دوست داشتن بیان ایران اما نشده بود تا یک هفته پیش که منو غافلگیر کردن و اومدن. آب دهنمو به سختی فرو دادم و لبخند نصف و نیمه ای به اون دوتا که همونطور به من زل زده بودن تحویل دادم و آروم به جهانبخش گفتم اونجا هم کلاسی پسر نبود که باهاش معاشرت کنی و اینجا دعوت کنی؟ خندید و گفت تقصیر من چیه که خانوما بیشتر به معاشرت و دوستی با من تمایل دارن. بعدش چند کلمه‌ای با مری صحبت کرد و اونم به یکی از اتاقا اشاره کرد. دیگه قلبم داشت از جاش در می اومد. با خودم گفتم خدایا نکنه بازم دختر از توی این اتاقا بیرون بیاد
که دیگه توانشو ندارم. همینجا اینقدر جیغ میزنم و جهانبخش رو فحش میدم که آبروش جلوی اون دوتا عروسک فرنگی بره. جهانبخش با اشاره دست مری رفت سمت اون اتاق. میخواستم از عصبانیت منفجر بشم. توی دلم فحشی نبود که نثار جهانبخش نکرده باشم. طاقت نیاوردم و پشت سر جهانبخش راه افتادم سمت اتاق. در اتاق رو باز کرد و من زودتر از اون توی اتاق سرک کشیدم. با دیدن یه مرد جوون، اونم لخت که فقط یه شورت تا بالای زانوهاش باش بود، جیغی کشیدم و چشامو بستم. مری و ژاکلین متعجب به من زل زده بودن. منم از اتاق فاصله گرفتم و پشتمو به اون کردم. جهانبخش خنده کوتاهی کرد و گفت: دختر، آخه هر جا که سرک نمیکشن. فکر کردی توی این اتاقم یه دختر دیگه قایم کردم؟ گفتم: به اون مرد گنده بگو این چه وضع خوابیدنه. بلند شه لباس تن کنه، وگرنه الان از این عمارت میذارم میرم. چند دقیقه نگذشت که همون جوون لخت که بعدم فهمیدم اسمش هنریه لباس تنش کرد و اومد بیرون و به سمت من اومد. جهانبخش گفت: محلقا جانم، ایشون هنری هستن، نامزد مری. هنری یه چیزایی گفت که فهمیدم داره احوال پرسی میکنه. منم با یه لبخند زورکی سر تکون دادم. باورم نمیشد که چند تا جوون، اونم دختر و پسر، اونقدر با هم راحت باشن. جوری که حمیده که کنیز مخصوصمه نمیتونه با من که مدام کنارمه باشه و رفتار کنه. از خنده های بیدلیل و نگاه های خریدارانه ژاکلین به جهانبخش داشتم دیوونه میشدم و احساس خفگی میکردم. به هر بهونه‌ای به جهانبخش نزدیک میشد و باهاش شوخی میکرد. از همه بدتر این که خیلی متوجه حرفاشون نمیشدم. هرچند جهانبخش کنار من بود و دستم توی دستش، اما بازم برام غیر قابل قبول بود. 1 ساعتی از اومدنمون گذشت که به جهانبخش گفتم: من میخوام برگردم، خسته شدم. جهانبخشم از جاش بلند شد و گفت: باشه محلقا جانم، بریم من تو رو برسونم. راستی میخوام فردا برای شام دوستامو دعوت کنم عمارتمون. تو هم باید بیای. نمیدونم چرا یه لحظه احساس کردم که توی عمارت جهانبخشینا نمیتونم روی رفتار اون دختر رو کنترل داشته باشم. واسه همین سری گفتم: نه بهشون بگو که فردا بیان عمارت ما. من میخوام اونا رو مهمون کنم. جهانبخش خنده کوتاهی کرد. دستی توی موهای خرماییش کشید و با سر حرفمو تایید کرد. بعدم رو کرد به اونا و برای فردا توی عمارت ما دعوتشون کرد. همین که از اون خونه باغ بیرون زدیم از این دعوت پشیمون شدم، اما دیگه چاره ای نبود. توی مسیر بودیم که جهانبخش رو کرد بهم و گفت: محلقا، از چیزی ناراحتی؟ میخواستم بگم آره، بگم از این که با اون دخترای فرنگی اونقدر راحتی دارم میترکم، اما جلوی خودم رو گرفتم. نخواستم خیال کنه قدیمیم و به قول جوانای تحصیل کرده اون روزا مد روز فکر نمی کنم. گفتم: نه، فقط این روزا حوصله مهمونی یا توی جمع بودن رو ندارم. جهانبخش توی مسیر کلی سر به سرم گذاشت. میخواست حال و هوامو عوض کنه. بالاخره رسیدیم به عمارت. منو پیاده کرد و رفت. همین که رسیدم رفتم پیش خانم بزرگ و قضیه مهمونی فردا شب رو براش تعریف کردم. اون بیشتر از من براش عجیب بود که چطور 2 تا دختر از یک کشور دیگه تک و تنها اومدن، اونم خونه یه مرد غریبه. یکم برای این رفتار جهانبخش غر زد و آخرش هم مثل همیشه خودشو با این جملات که خب اون فرنگ رفته است و دنیا دیده است قانع کرد و گفت: خودت هر چی که باید برای فردا انجام بشه رو به خدمتکارا گوشزد کن مادر. خوشبختانه سنوبر قرار بود فردا صبح برای دیدن خانواده‌اش به روستا بره و از این بابت خیلی خوشحال بودم. دست بر قضا مادرمم برای دادن نذری قرار بود با آبجیم به امامزاده بیرون از شهر برن. میدونستم خان بابا هم فردا شب چون آخر ماهه با زمیندارا و کت خداهای آبادیهاش جلسه داره و توی شاهنشین خودش میمونه. همراه حمیده به مطبخ رفتم و سفارش چند نوع خوراک و کباب و همینطور 2 مدل شیرینی رو برای فردا دادم و تأکید کردم سرویس غذاخوری که پدرم سالها پیش از فرنگ آورده بود رو بچینن تا یه وقت مهمونا خیال نکنن ما از اونا چیزی کم داریم. خودمم یه لباس ساتن بنفش خوشرنگ و کفشای پاشنه‌دار مشکی ورنیم رو آماده کردم. دلم میخواست جلوی اون 2 تا دختر فرنگی خیلی خوب ظاهر بشم. یه میز خیلی زیبا توی حیاط عمارت،
نزدیک باغ زردالو آماده کردیم. سفارش کرده بودم روی اونو با گل و سرویس زیبای انگلیسی و غذاهای مخصوص و شیرینی پر کنن. آماده بودم و کنار حمیده منتظر مهمونا بودم که کیومرث برادر بزرگم وارد عمارت شد. میدونستم که چند روزیه زن و بچهش رو به عمارت ییلاقی فرستاده، چون همسرش یه زن کم حرف و گوشه‌گیر بود و زیاد به جمع و شلوغی تمایلی نداشت. کیومرث با دیدن من و میز سوتی زد و با چشمک گفت: محلقا بانو، چه خبره؟ انگار مهمون خاصی قراره بیاد. گفتم: بله خان داداش. جهانبخش خان رو با چند تا از دوستای فرنگیش دعوت کردم. سری تکون داد و گفت: به به، خیلی هم عالی. و روی صندلی جلوی میز نشست. یه شیرینی توی دهنش گذاشت و گفت: پس به موقع رسیدم. میخواستم برم پیش خان بابا توی جلسه کت خداها شرکت کنم، اما منصرف شدم. به حمیده آروم گفتم: خدایا، این از کجا پیدا شد؟ خدا به خیر بگذرونه. همون وقت با صدای بوق اتومبیل جهانبخش متوجه شدم که مهمونا اومدن. حمیده و یکی از خدمتکارای دیگر رو دم در برای استقبال از مهمونا فرستادم و خودم همونجا نزدیک میز کنار کیومرث ایستادم. با ورود مهمونا کیومرث سریع به سمتشون رفت و با همون زبون انگلیسی نصف و نیمه‌ای که از 2 تا سفرش با خان بابا به فرنگ یاد گرفته بود شروع به احوالپرسی و معاشرت کرد و همون لحظه اول محو تماشای ژاکلین شد. و اون دخترم که زرنگتر از این حرفا بود این قضیه رو خوب متوجه شد و جوری برای کیومرثش به می اومد که دلم میخواست خفش کنم. مری و نامزدش قبل از شروع شام به باغ زردالو رفتن تا قدم بزنن. جهانبخش هم نزدیک من نشسته بود. کمی فاصلش رو کمتر کرد و جوری که صداش به گوشم برسه آروم گفت: از همیشه زیباتر شدی پرنسس من. من از این جمله لپام گل انداخت. جهانبخش لبخندی زد و گفت: کاش همیشه احساس خطر و بودن رقیب داشته باشی که بخوای خودتو توی دلم اینجوری جا کنی. از این حرفش حرصم گرفته بود، هرچند با اون جملات شیرین غوغایی به پا کرده بود توی دلم. اخمامو تو هم ریختم و گفتم: من زمانی که مهمون دارم بیشتر از هر وقت دیگه‌ای به خودم میرسم و مرتب و آراسته جلوی مهمونم به عنوان میزبان ظاهر میشم. پس ربطی به شما نداره آقای کلاه دره‌ای رویا پرداز. صندلیشو به من نزدیک کرد، دستشو از پشت دور کمرم حلقه کرد و چشمکی زد و گفت: محلقا، میخوای بگم چه رویاهایی در مورد کنار تو بودن تو سرمه؟ از این جمله نمیدونم چرا خجالت کشیدم. تا اومدم بگم نه، با برگشتن مری و نامزدش هانری خدمتکارا غذاهای گرم آوردن و شروع به خوردن شام کردیم. اون 3 نفر بدون تعارف با اشتها شروع به خوردن کردن. خنده های بیدلیل ژاکلین عصبیم کرده بود، تا جایی که طاقت نیاوردم و به جهانبخش گفتم: نمیدونم سنجش انتخابت برای دوست چیا بوده، اما واقعا دلیل دوستی تو با این دختره سبکسر نمیفهمم. جهانبخش خنده دندون نمایی زد و گفت: ما هم کلاسی بودیم. من بیشتر با مری و هانری صمیمی بودم، اما خب ژاکلینم دختر بدی نیست. شاید روحیات و رفتارش مناسب اینجا نباشه. شایدم تو اشتباه برداشت میکنی. دیگه چیزی نگفتم. کیومرث با آوردن نوشیدنی تازه مجلسشون رو گرم کرد و تا نیمه های شب مشغول بودن. وقتی که زمان خداحافظی و رفتن شد، به اصرار کیومرث مهمونا قرار شد شب اونجا بمونن و جهانبخش اونا رو این ساعت تا خونه باغ بیرون از شهر نبره. بعد از رفتن جهانبخش سریع 2 تا اتاق مناسب مهمون رو که طبقه بالای عمارت بودن برای اونا آماده کردیم و اونا رو به اتاق برای استراحت و خواب بردیم. اما اصلا خبر نداشتم که قراره چی پیش بیاد. شب بیخواب شده بودم و همه فکرم دور این قضیه میچرخید که فردا برای مهمونا چطور میز صبحانه‌ای آماده کنیم. یهو یادم افتاد که توی بازار یه مغازه باز شده که چند مدل نون و شیرینی درست میکنه. از جام بلند شدم و به سمت اتاق حمیده رفتم. در زدم. خوشبختانه هنوز نخوابیده بود. گفتم: حمیده، فردا یکی از کارگرا رو زود بفرست تا از اون مغازه برامون چند مدل نون و شیرینی بگیره. بعد به سمت اتاقم رفتم، اما قبلش به سمت طبقه بالا رفتم ببینم مهمونا چیزی نیاز نداشته باشن. آروم بالا رفتم. دم اتاق خواب ژاکلین که رسیدم، با صداهایی که شنیدم توجهم جلب شد. نزدیک در رفتم و گوشمو به در چسبوندم.
همونی که ازش میترسیدم اتفاق افتاد. درست شنیدم. صدای معاشقه ژاکلین و کیومرث بود. از کیومرث بیشتر از این انتظار نمیرفت. اما ژاکلین چطور با اولین دیدار خودش رو به یه مرد تسلیم کرده بود؟ از اینکه نکنه با جهانبخشم توی این مدت رابطه داشته به خودم لرزیدم. با عصبانیت به اتاقم برگشتم، اما خوابم نبرد. فقط از خدا میخواستم صبح این قضیه و رابطه مسخره از سرشون پریده باشه. تموم شب رو بدخواب شده بودم. صبح با کلافگی از خواب بیدار شدم. سریع به مطبخ رفتم و دستورات لازم رو برای صبحونه دادم. سر میز صبحانه منتظر مهمونان بودم که مری و نامزدش اومدن پایین و با ذوق شروع کردم به انگلیسی حرف زدن. نمیدونستم چی میگن، اما از حالت و اشاره هاشون پیدا بود که دارن در مورد میز نظر میدن. چند دقیقه نگذشته بود و ما مشغول صبحونه بودیم که جهانبخش وارد عمارت شد. به استقبالش رفتم. آروم گفت: محل آقا جانم، ممنون از این همه مهمون نوازی. لبخندی زدم و تعارف کردم تا بشینه. یکی از خدمتکارا چای و شیر داغ آورد و به همه تعارف کرد. همون لحظه ژاکلین دست توی دست کیومرث به سمت ما اومدن. جهانبخشم با دیدن اون صحنه جا خورد و یه پوزخندی زد و آروم در گوش من گفت: انگاری این کیومرث هم خیلی زرنگ بود و ما بی خبر بودیم. چه سریع قاپ دختره رو دزدید. ابرومو بالا انداختم و گفتم: جهانبخش خان، یادتون نره این دوست گرامی شماست که خودشو انداخته تو بغل خان داداش من. کیومرث و ژاکلین سر حال و بشاش صبح خیری گفتن و نشستن و شروع به خوردن صبحونه کردن. بعد از تموم شدن صبحونه، مری و هانری آماده رفتن با جهانبخش شدن. اما ژاکلین خودشو از کیومرث جدا نکرده بود. لحظه آخر دیدم کیومرث رو به جهانبخش گفت: ژاکلین اینجا میمونه. راننده رو میفرستم خونه باغ وسایلش رو براش بیارن. از تعجب دهنم باز مونده بود. میدونستم قراره از امروز ماجرا و آشوب جدیدی توی عمارت شروع بشه. آروم رفتم کنار کیومرث و گفتم: خان داداش، چی دارید میگید؟ اگه بهار بیاد ببینه، اونم با اون اعصابی که اون داره اینجا آشوب را میندازه. اخماشو تو هم کرد و با یه دست سیبیلشو چرخوند و گفت: غلط کرده. به اون چه ربطی داره؟ نگاه هم به ژاکلین بود که چجوری با اون لهجه کیومرث میکرد. جوری که دلم میخواست 1000 تا بد و بیراه نثارش کنم. از اینکه بهار بیاد و بفهم این زن رو من آوردم توی عمارت ناراحت بودم. مادرم شب قبل دیر وقت به عمارت رسیده بود. برا همین از اتاقش بیرون نزده بود. یه راست رفتم پیشش. داشت از سماور زغالی کنار تاقچه‌اش برای خودش چایی میریخت. گفتم: خانوم بزرگ، ببینید باز به سرتون چشمش به یه زن افتاده، چه ندید بدید بازی در آورده. دختره فرنگی رو که دیشب مهمونم بود نذاشته امروز بره. میترسم باز خیالات تو سر داشته باشه و بهار رو ناراحت کنه و اونم غرغرشو رو سر شما خالی کنه. مادرم چایش رو خورد و گفت: نه دخترم، این خبرها هم نیست. حالا دیده یکم بزک دوزک کرده، خوشش اومده. 2 روز دیگه خودش میذارتش دم در. بهارم که تا هفته آینده قرار نیست بیاد. حوصله هیچ چیزی رو نداشتم. دیگه به مادرم حرفی نزدم و از اتاق بیرون اومدم. یه هفته ای از اومدن ژاکلین توی عمارت میگذشت و خیال رفتن نداشت. جز صنوبر که تا اون رو میدید کنارش میشست و میخواست باهاش از لج ما هم که شده ارتباط برقرار کنه و از این قضیه خوشحال بود. همه ما نگران برگشت بهار بودیم، چون میدونستیم اون زن حساس با یه روحیه ضعیفه. با اینکه دختر آرومی بود، اما از واکنشش میترسیدیم. بعد از 1 هفته یه شب سر شام، زمانی که خان بابا هم حضور داشت، کیومرث جلوی همه اعلام کرد که قراره با ژاکلین ازدواج کنه و آخر هفته جشن نامزدیشونه که جلوی همه این ازدواج رو اعلام کنه. متاسفانه مثل همیشه که بابا خان طرفدار کارای پسراش بود، این بارم طرفداریشو کرد و چش روی هوسبازیاش بست. روزی 1000 بار خودمو برای دعوت کردن ژاکلین و باز کردن پای نحسش به عمارت لعنت میفرستادم. بالاخره شب مهمونی رسید. کیومرث برای این جشن تعداد کمی رو دعوت کرده بود، اما همگی صاحب منصب و مهم و از مقامات بودن. جشن نامزدیشون حسابی مفصل بود. اصلا باورم نمیشد که کیومرث به همین راحتی زن دوم گرفته، اونم با این همه دبدبه و کبکبه. ژاکلین هم با لباس مهمونی که از قبل همراه خودش آورده بود و موهایی که دورش ریخته بود و تاجی از گل ظریف که روی موهاش گذاشته بود وارد مجلس شد و با ورودش تایید و بهبه و چهچه مهمونا بلند شده بود.
خوشبختانه به خاطر اینکه هنوز عزادار منیره بودیم، از ساز و تنبک و رقص و دست و هلهله خبری نبود. دلم مثل سیر و سرکه می جوشید تا بالاخره اتفاقی که نباید می افتاد و از اون می ترسیدم افتاد. وسطای مهمونی نامزدی بودیم که دیدم بهار با درشکه وارد حیاط عمارت شد. با تعجب به اطرافش نگاه می کرد. رفتم سمتش. تا منو دید خندید و گفت: چه خبر شده محلقا؟ من نبودم خبری شده؟ نکنه کوروش نامزد کرده یا جشن ازدواج تو رو بی خبر گرفتین؟ سرمو پایین انداختم و نمیدونستم باید چی بگم. هرچند همه خان و خانزاده ها چند بار تجدید فراش کردن رو حق مسلم خودشون میدونستن، اما هنوزم غم و تجربه کردنش برای اکثر همسراشون سنگین بود. دستشو گرفتم و با خودم بردم سمت اتاقایی که متعلق به اونا بود. وارد مهمون خونش شدیم. بهار که از تعجب فقط منو نگاه میکرد گفت: چی کار میکنی محلقا؟ چقدر عجیب رفتار میکنی؟ چی شده؟ زودتر بگو. نمیدونستم باید چطوری بهش بگم که امشب نامزدی شوهرت با یه دختریه که من پاشو به این عمارت باز کردم. یکم من کردم و بهار که کلا دختر گوشه‌گیر و آرومی بود اما استرابی بود و با کوچکترین اتفاقی به هم میریخت گفت: محلقا داری منو میترسونی، بگو چی شده؟ چه مشکلی داری؟ گفتم: بهار، حقیقتش تو که نبودی یه دختر خانم مهمون ما بود. کیومرثو که میشناسی، گاهی وقتا یه تصمیمای بیفکری میگیره، بعدش هم خودش پشیمون میشه. نمیدونم رو چه حسابی گفته میخوام این دختره رو نامزد کنم، اما من میدونم 2 روز دیگه ازش خسته میشه. مطمئنم پشیمون میشه. بعد از شنیدن حرفم مردمک چشماش دو میزد. پسرش که تا اون موقع توی آغوشش بود رو روی زمین گذاشت. دستشو به دیوار تکیه داد که نخوره زمین. اشکاش سرازیر شد و گفت: همش چند روز نبودم. اون وقت هوا اومد رو سرم. محلقا، سیاه بخت شدم. روزش کیومرث منو آدم حساب نمی کرد، چه برسه الان. و زار زد زیر گریه. رفتم سمتش، بغلش کردم و گفتم: تو رو خدا گریه نکن بهار. همون وقت صدای باز شدن در رو شنیدم. صنوبر اومد داخل. تا بهار رو دید گفت: الهی بمیرم برات. چه روزی رو دیدی؟ بیا بفرما، اینم از دست گلی که خواهر شوهرت برات آب داد. و به من اشاره کرد. از خجالت نمیدونستم چی کار کنم. بهار با تنفر نگام کرد و گفت: الهی خدا جوری سرت بیاره که بدونی چی کار کردی با من. از اینجا برو بیرون. تنم میلرزید. سریع از اتاق بیرون زدم. با گریه رفتم سمت اتاق خودم. بهش حق میدادم. اگه من اون دختر فرنگی رو نیورده بودم الان حبو سرش نیومده بود. من باید هر کاری میکردم تا این نامزدی سر نگیره، اما این کارو نکردم و همون اول کار جلوی کیومرث و ژاکلین کم آوردم. دیگه حوصله برگشتن تو مجلس رو نداشتم. حالم خیلی بد بود. توی اتاقم نشستم و از پنجره بیرون رو تماشا کردم، اما نمیدونستم که اون شب قرار نبود به این راحتی تموم بشه. 1/2 ساعتی توی اتاق بودم و طول عرض اتاق رو قدم میزدم و از ناراحتی و عذاب وجدان بغض راه گلومو بسته بود. این که حس میکردم من باعث آشنایی اون 2 نفر شدم و همینطور باعث رنجش بهار شدم حالمو بدتر میکرد. نمیتونستم تحمل کنم. میخواستم کنارش باشم، ازش عذرخواهی کنم و بگم هر کاری میکنم تا این نامزدی مسخره تموم بشه و شر اون دختر 7 خط فرنگی از این عمارت کنده بشه. توی همین افکار بودم که با صدای داد و بیدادی از بیرون همه تنم لرزید. صدای بهار بود. از پله ها پایین دویدم و به حیاط عمارت رفتم. ژاکلین داشت مثل بید میلرزید و کیومرث هم کنارش ایستاده بود. همه دور بهار حلقه زده بودن. صدای گریه کیوان پسر کوچولوشون میومد. جلو رفتم. بهار داشت فریاد میزد و میگفت: حق نداشتی این کارو با من بکنی. یا جای منه یا این زن. همه جیغ میزدن. توی عمارت همه‌ای برپا بود. بهار با یه دبه نفت توی دستش داشت کیومرث رو تهدید میکرد. کیوان پسرشم نزدیکش بود و داشت میلرزید و گریه میکرد. سری رفتم به سمتشون. کیوان رو بغل کردم و با التماس به بهار گفتم: تو رو خدا این کارو نکن. به خاطر کیوان تمومش کن. بهار، مگه دیوونه شدی؟ این زن ارزش نداره که با خودت این کارو کنی. و با فریاد به کیومرث گفتم: کیومرث، یه کاری کن. چرا مثل مجسمه ایستادی؟ بهار دبه نفت رو روی خودش خالی کرد.
مادرم روی زمین از حال رفت. ژاکلین گریه می‌کرد و ناخنای دستشو می‌جوید. با فریاد شروع به التماس کردم، اما بیفایده بود. همون لحظه خان بابا به میون اومد و با صدای بلند به بهار تشر زد و گفت: عروس، این دلقک بازی‌ها رو تمومش کن. همین الان برو توی اتاقت. بهار تازه انگار به خودش اومده بود. دبه خالی رو انداخت و اشکاشو پاک کرد و دوید به سمت اتاقش. همه مهمونا زیر گوش هم پچ پچ می‌کردن و توی حیاط بلا تکلیف ایستاده بودن. خان بابا که از این وضعیت و آبروریزی به تنگ اومده بود، با صدای بلند از مهمونا تشکر کرد و پایان مهمونی رو اعلام کرد. کیوان تو بغلم بود و بیتاب مادرش. اما من دلنگران خانم بزرگ بودم که همون جور یه گوشه افتاده بود و چند تا خدمتکار سعی می‌کردن به هوش بیارنش. بعد از اینکه حالش رو برا شد و خدمتکارا اونو به سمت اتاقش بردن، منم رفتم سمت اتاق بهار تا بلکه کیوانو بهش بدم و اون تو آغوش مادرش آروم بگیره که با صدای جیغ و ناله‌ای از اتاق خوابش قدمام لرزید. پشت در اتاق 2 تا از خدمتکارای مخصوص بهار ایستاده بودن. گفتم: چرا تنهاش گذاشتین؟ چی شده؟ با گریه گفتن: خانوم جان، نذاشت بریم داخل. گفت میخواد تنها باشه و در رو از داخل بست. صدای جیغ و ناله‌اش جگرمو کباب کرده بود. با فریاد کیومرث رو صدا زدم و با 2 تا لگد محکم در رو باز کرد و با دیدن بهار که همه جونش آتیش گرفته بود و دور اتاق میچرخید شوکه شدم. احساس میکردم نفسم بالا نمیاد. فقط تونستم جلوی چشمای کیوان رو بگیرم. دیگه جونی برام نمونده بود. روی زمین افتادم. امارت غم‌انگیزترین ایام خودش رو میگذروند. هیچ کس حوصله نداشت. همه سیاه پوش بودیم. با خودم میگفتم: چرا درست بعد از نامزدی من این همه حادثه و مرگ باید اتفاق بیفته؟ باورم شده بود که به قول دلبر من عروس بدقدمی هستم. لااقل برای خانواده‌ام که اینجور بودم. بعد از اون شب کیومرث ژاکلین رو به امارت ییلاقی برد تا بیشتر از این جلوی چشم اهالی امارت نباشه و همینطور خانواده بهار رو بیشتر از این حساس و عصبانی نکنه. خانواده‌اش به خاطر احترام و ترسی که از بابا خان داشتن جرأت اعتراض یا دعوا رو نداشتن. با دیدن کیوان دلم کباب میشد. اون خیلی به مادرش وابسته بود و مدام گریه میکرد. با موافقت پدرم چند روزی مادر بهار اونو با خودش برد تا کمی بچه آروم بشه. یه روز توی باغ همراه حمیده قدم میزدم که با صدای پایی که از پشت سرم میومد برگشتم و حسین رو دیدم. نزدیک شد و سلام کرد. این بار خشک و سرد. نمیدونم چرا دلم میخواست باهاش درد و دل کنم و گفتم: حسین، دیدی چه به روزمون اومد؟ 2 تا غم سنگین، اونم پشت سر هم. نمیدونم چرا واسه هر دوش من عذاب وجدان دارم. حسین نگاهشو ازم گرفت و آروم جواب داد: دل شکستن و تحقیر تاوان داره. دهنم باز مونده بود. باورم نمیشد این جوابو از حسین بشنوم. بغضم ترکید و زدم زیر گریه و برگشتم به امارت. رفتم تو اتاقم. شب برای شام پایین رفتم. سر سفره با دیدن ژاکلین که کنار کیومرث نشسته بود حالم بدتر شد. نمیدونم چه موقع از امارت ییلاقی برگشته بودن. اونقدر حالم بد شد که شام نخورده به اتاقم برگشتم. کیومرث بعد از اینکه فهمید کیوان رو به مادر بزرگش سپردیم خیلی عصبانی شد و شبونه رفت دنبالش تا اونو برگردونه. از اون روز گریه های کیوان بیشتر از قبل شد و جالب اینجا بود که کیومرث اونو به ژاکلین سپرده بود که مثلا با هم خوب بگیرن و اون رو جای مادرش بپذیره. 3 شب بیوقفه صدای گریه های کیوان توی امارت بلند بود و ژاکلین هم کاری از دستش بر نمی اومد و نمیتونست آرومش کنه. کیومرث هم اجازه نمیداد ما به کمکش بریم. هرچند از من هم کاری بر نمی اومد. روز 4 که ژاکلین خسته و کلافه از شب بیداری دیشب بود، کیوان باز بهانه گرفته بود و صدای گریه‌اش بلند شده بود. ژاکلین هم جلوی یکی از خدمتکارا که برای کمک به اونجا بود به صورت کیوان سیلی زد و وقتی فریاد کیوان بلندتر شده بود و کیومرث به اتاق رفته بود، اون خدمتکار دلیل گریه کیوان رو به اون گفته بود و همونجا بود که مشاجره بین اون 2 تا سر گرفت تا جایی که ژاکلین حلقه نامزدی رو از دستش در آورده بود و اونو به سمت کیومرث پرت کرده بود و بعدش هم وسایلش رو جمع کرد و 2 پا داشت و 2 پای دیگه هم قرض کرد و توی چشم به هم زدن از امارتمون رفت. اون وقت بود که تازه کیومرث متوجه شد چه اشتباه غیر قابل جبرانی انجام داده و بهار رو برای همیشه
به خاطر این دختر فرنگی از دست داده بود. اون روزا از دست جهانبخش بیشتر از خودم شاکی بودم و همه این اتفاقات رو از چشم اون میدیدم. اگه دوستاشو دعوت نکرده بود یا منو باهاشون آشنا نکرده بود، هیچ کدوم از این اتفاقا نمیافتاد. حوصله هیچی رو نداشتم. شب توی رخت خوابم خواب و بیدار بودم. چشمامو بستم. چند دقیقه‌ای توی همون حالت بودم تا خوابم ببره. اما احساس کردم صدایی میاد. چشمامو باز کردم. از جام بلند شدم و از اتاق بیرون زدم. همه جا ساکت و تاریک بود. نیمه‌های شب بود. از پله‌ها پایین رفتم سمت حیاط. هیچ خبری نبود. اما باز صدای ناله ضعیفی رو شنیدم. اول فکر کردم یه بچه گربه است. اما صدا واضح‌تر شد. دقت کردم، دیدم از سمت باغ صدا میاد. آروم به سمت باغ رفتم. ترس همه وجودمو گرفته بود. اما انگار نیروی منو به اون سمت میکشید. به باغ رسیدم. صدا نزدیکتر شد. صدای گریه یه نوزاد بود. توی تاریکی چشمامو تیز کردم. یه سایه پشت من ایستاده بود و داشت زمین رو میکند. قلبم داشت از جاش در میومد. این کی بود این وقت شب؟ اونجا چی کار میکرد؟ با یه دست بیل میزد، با یه دست بچه نوزاد رو بغل گرفته بود. نزدیک شدم و با صدای لرزون پرسیدم: تو کی هستی؟ اونجا چی کار میکنی؟ اون شبح به سمتم برگشت و با خشم به چشمام خیره شد. از ترس خشکم زد. اون حسین بود. گفتم: حسین، این وقت شب چرا زمینو میکنی؟ اون نوزاد زبون بسته دست تو چی کار میکنه؟ داره اذیت میشه. بدش به من. یه خنده نفرت انگیزی به من انداخت و گفت: این بچه باید تقاص کارای مادرش رو پس بده. باید بمیره. گفتم: دیوونه شدی؟ به اون بچه چی کار داری؟ مادرش کیه؟ همون لحظه یکم عقب‌تر جهانبخش رو دیدم. کنار یه زن ایستاده بود که اصلا چهرش مشخص نبود. جهانبخش گفت: مادرش تویی؟ با فریاد و جیغ خواستم بچه رو از حسین بگیرم که از این کابوس بیرون زدم و از خواب پریدم. خیس عرق شده بودم. هنوز هوا تاریک بود. متوجه شدم خیلی وقت نیست که خوابیدم. از جام بلند شدم و بعد از خوردن کمی آب دوباره سر جام برگشتم و به کابوس مشمئز کننده و وحشتناکی که دیده بودم فکر کردم. تمام تنم لرزید. دیگه تحمل یه حادثه بد دیگر رو نداشتم. چند روزی از اون کابوس گذشته بود که یه شب جهانبخش به همراه پدرش به عمارت اومدن و خانه کلاه دره‌ای به پدرم گفت: حشمت خان، این نامزدی خیلی طولانی شده. صلاح نیست بیشتر از این بچه‌ها نامزد بمونن. من شرایط شما رو درک میکنم. پس با یه مهمونی ساده این دوتا جوان رو بفرستیم خونه بخت. پدرم هم با اون موافقت کرد و برای آخر ماه قرار و مدار ازدواج و رفتن من به عمارت کلاه دره‌ای ها گذاشته شد. هیچ وقت تصور نمی کردم که جشن ازدواجم اونقدر ساده و سوت و کور برگزار بشه. یه جشن ساده که فقط دو خانواده حضور داشته باشن و منم به ساده ترین شکل ممکن خودم آماده کرده باشم. دیگه دل و دماغی برای هیچ کدوممون نمونده بود. منم دیگه شوقی توی خودم نمیدیدم. به اصرار حمیده کمی خودم رو بزک کردم. مادرم توی اتاق برای بخت بدم که اینجور مثل یه بیوه داشتم خونه شوهر میرفتم اشک میریخت. نبود منیره رو بیشتر از هر وقتی احساس میکردم. از روز قبل طبق‌ها و بخچه و وسایلی که برای جهیزیه‌ام آماده کرده بودن به عمارت کلاه دره‌ای منتقل شد. پدرم تو این قضیه سنگ تموم گذاشت. یه صندوق پر از جواهر و سند چند ملک و اراضی برام آماده کرده بود و این مثل یه بمب توی کل عمارت کلاه دره‌ای صدا کرده بود. اما دیگه اینا هم برام مهم نبود. همه دلخوشیم این بود که حمیده یار قدیمیم به عنوان ندیمه سرجهازیم همراه هم بود و اونجا تنها نبودم. علاقم به جهانبخش روز به روز بیشتر شده بود. خیلی دوستش داشتم. عشق بینمون حسابی جوونه زده بود. اما هنوزم با اون خو نگرفته بودم و اونجا احساس تنهایی می‌کردم. برای همین بودن حمیده کنارم یه قوت قلبی بود تا زیاد غریبگی نکنم. همه چی مهیا شد و وقت رفتن رسید و همونطور غریبانه و سوت و کور بدرقه شدم و به عمارت کلاه دره‌ای رفتم. با ورود به اون عمارت بزرگ و سنگی حس عجیبی بهم دست داد و چیزی از درون بهم میگفت خودتو برای حوادث جدید آماده کن.